بگذریم از اینکه خیلی از اتفاقات آنقدری نیستند که این روزها به جای خطکش دارند با میکرومتر اندازه میگیرند. مردی که کش زودپز او سیاهیش سیاهتر بود در افکاری ارتجاعی فرق زیادی با کاشف جاذبه دارند. هر دو زیر درخت سیب بودند. نیوتن جاذبه را کشف کرد و خمینی جذابیت را. اما مردم دهان بسته و کوردل یاد می‌کنند از روبرت هوک که پیش از نیوتن گفته سیب افتاد، و مردمی شلخت فکر و بی تناسب دیگر نگفتند چرا در سردر اتاق خمینی کنار پنجره‌اش نوشتند و گفتند بخوانید نایب امام زمان. مسئله مهمی دارد کره مغز مرا به جذب پرسشگری می‌کشاند. آنجاست که نیوتن فیزیکدان، منجم، یک ریاضیدان و یک خداشناس بود، اما متهم به هاپولی کردن افکار دیگران شد و هزار حرف بد هم پشت سرش هست. با مهره‌های منج شطرنج بازی می‌کنیم و یادمان می‌رود تا می‌خواهی سر جای خودت بنشینی چپقت را چاق می‌کند. درخت هرچه پربارتر بیچاره‌تر و بیچاره‌تر. اما مردم همیشه در صحنه بی ریشه راهی زیارت درخت سیب می‌شوند و تازه برایشان حصار هم می‌کشند تا چشم و دلشان را گرسنه‌تر کنند. تاریخ که قدیمی می شود ورق زدن کتابش آدم را محتاط می کند، اما مسئله دوم که هنوز نان و آبش بیادمان هست یادمان می آورد که درس خوانده ها و فرنگ رفته هامان، توده‌ای ها، اساتید دانشگاهی، چپی ها، هنرمند، نویسنده و شاعر و خلاصه کانون نویسندگان ایران همه برای یک صندلی گرمتر آب به آسیاب نریختند. بیشمارشان تا بیخ و بن جذب این جذابیت شدند. سوال اینجاست: شما داشتید چه می‌دیدید؟ چه می‌شنیدید از خمینی که این طور شد که آن طور شد که نشسته برخاستید؟ البته عده قلیلی از عام و خاص گفتند، فریاد زدند، با حجاب و بی حجاب، اما صدای ارعر و اوعوی خسان نگذاشت. نه جان من، حالا که خودمانیم و فقط خودمان و کسی هم دیگر نیست. چه شد؟ شما جذب چه شدید؟ این همان صحنه تاریخی است که با توهم، خدا در بهشت، روبرت به ناحق و خمینی با جذابیت داستان ساده درخت سیب را تبدیل به جنگلی بیریشه کردند تا بدانیم همه چیز در حال تکرار است، فقط نوع نمایش متفاوت است. مردم ما از گول خوردن سیر نمی شوند.